سلامت شد، چطورید؟ خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه، یعنی یه ویدیوی دیگه نه، اولین ویدیوی من توی چنل هویاریکس وای هست و میخوام بهتون آموزش دانلود توییتر رو بدم که شاید خیلی مشکلش رو داشته باشید و به دلیل فیلترینگ نتونید که از سایت ایرانی دانلود کنید، ولی اگه میتونیدم من بهتون پیشنهاد میکنم که از سایت های ایرانی دانلود نکنید، چون خیلی هم نسخه های قدیمی هم ممکنه ویروسی باشن. پیشنهاد میکنم از سایت های خارجی دانلود کنید و لایک کامنت ساب فراموش نشه. بریم که من آموزش بهتون بدم. خب بچه‌ها، میایید توی کروم و دانلود توییتر اپو میزنید اینجا و اینجا کلی براتون چیزی میاره. اینجا عکس خود توییتر هم هست. توییتر اپلیکیشن فور اندروید فری دانلود رو میزنید، عکس خود توییتر هم هست، دانلود ایت. خب اینجا یه فری دانلود داره، میزنید بعد استارت دانلود و وای میسین و دانلود رو میزنید، دانلود انواعی، نمیدونم درست گفتم یا و منتظر میمونید تا دانلود شه. کارای ثبت نامش توی ویدیوی بعدی میذارم براتون. ویدیوی خیلی کوتاهی بود ولی یه آموزشه. حالا اگه واسهتون کاربرد داشت ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید و برای دوستاتون ارسال کنید. اگه میشه یه کامنت انگلیسی و سابم یادتون نره، اگه میشه یه کامنت انگلیسی هم برام بذارید که سابتون نپره. ممنون. خدا نگهدار.